سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من دکتر فرجام از کانال یوتیوب ECG کلینیک با یک نوار قلب جذاب دیگه میزبان شما هستم. بیماری رو که امروز با هم صحبت خواهیم کرد خانم 71 ساله‌ای هست که سابقه فشار خون بالا داشته و در آنژیوگرافی عروق کرونر ایشان در سال گذشته تنگی مهم در رگ‌های کرونر گزارش نشده است. بیمار به دلیل تشدید تنگی نفس و احساس تپش قلب به اورژانس مراجعه می کند که نوار قلب ایشان را در هنگام بستری در اورژانس ملاحظه می کنید. در اورژانس با تشخیص اولیه فیبریلاسیون دهلیزی پروتکل آمیودارون و آنتیکواگولاسیون آغاز می شود. به رسم معمول من چند لحظه سکوت می کنم تا شما ارزیابی اولیه خود از این نوار قلب را انجام دهید. یک بار دیگر نوار قلب بیمار را با هم ببینید. همان گونه که ملاحظه می کنید ریتم بیمار irregular wide QRS تاکیکاردیا است با نمای QS پترن از V1 تا V6. همچنین محور قلب لفت سوپریور و لیدهای تحتانی نمای QS دارند. در سطح فعالیت دهلیزی نیز شما امواج فیبریلاسیون دهلیزی را ملاحظه نمی کنید، اما به نظر امواج P در انتهای بعضی از کمپلکس های بطنی قابل مشاهده هستند و در حقیقت حالت intermittent VA dissociation قابل مشاهده است. این توضیحات نشان می دهد که با وجود ریتم کاملا نامنظم ما با فیبریلاسیون دهلیزی مواجه نیستیم و رابطه امواج دهلیزی و بطنی نشانگر تاکیکاردی نامنظم بطنی یا همان ایرگولاریتی است. به همین منظور و برای مشاهده مناسبتر رابطه امواج دهلیزی با کمپلکس های بطنی از بستن لیدهای مانیتورینگ قلب با روش لوئیس استفاده می شود. قبل از توضیح آن با هم عکس قفسه صدری بیمار را ببینید. چست ایکس-ری بیمار را ملاحظه می کنید که کاردیوتراسیک ریشیو در آپر لیمیت نرمال هست و شواهدی از بزرگی دهلیز و بطن راست مشاهده می شود. افزایش مارکرهای ریوی نیز تا حدودی جلب توجه می کند. برای مشاهده بهتر امواج دهلیزی کابل‌های مانیتورینگ قبلی با روش لوئیس بر روی قفسه سینه بیمار قرار می‌گیرند. در این روش کابل قرمز دست راست بر روی مانوبریوم استرنوم کابل زرد دست چپ پایین‌تر و در سمت راست استرنوم در حدود فضای بین دنده‌ای چهارم به بدن متصل می شود. همچنین کابل سبز رنگ مربوط به پای چپ در زیر دنده های سمت راست با بدن بیمار مرتبط می گردد. در این حالت لید یک یعنی مسیر حرکت از دست راست به دست چپ نمایشگر بهتر امواج دهلیزی است، زیرا با محور حرکت این امواج بیشترین همجهتی را دارد
و در مانیتورینگ نیز بالاترین میزان آمپلیتود امواج دهلیزی نسبت به کمپلکس های بطنی قابل مشاهده می باشد، مانند آنچه که شما در مانیتورینگ ریتم قلب این بیمار مشاهده می کنید. این مانیتورینگ نشان می دهد که هدایت از بطن به صورت ونکباخ است و با ماساژ سینوس کاروتید بدون اثرگذاری بر ریت بطنی هدایت به دهلیزها متوقف و با قطع ماساژ سینوس کاروتید به صورت نامنظم این هدایت از بطن به دهلیز برگشت می کند و همین تست وجود ویتی را اثبات می کند. با کمک آمیودارون آریتمی بیمار تا حدود زیادی کنترل می شود، اگرچه نفس تنگ بیمار همچنان ادامه داشته است. برای ارزیابی دقیق تر تنگی نفس بیمار اکوکاردیوگرافی انجام می شود و نشان می دهد که مهمترین مشکل بیمار افزایش فشار شریان ریوی همراه با نارسایی شدید درجه تریکاسپید است. جهت ارزیابی دقیق تر ساختمان قلب سیتی آنژیوگرافی انجام می شود. در سیتی آنژیوگرافی مهمترین یافته عدم وجود آمبولی ریه و تشخیص مدیاستینیت فیبروزان به عنوان پاتولوژی اصلی در قفسه سینه بیمار می باشد. مدیاستینیت فیبروزان یک بیماری نادره. تو این بیماری بافت اسکار مانند داخل مدیاستن رشد میکنه. این بافت فیبروز میتونه روی ساختارهای مهم مثل پولمونری وینز، SVC، راههای هوایی یا حتی مری فشار بیاره. شایع‌ترین علت این بیماری در دنیا عفونت قبلیه، به ویژه با هیستوپلاسما کپسولاتوم در مناطق اندمیک. علل دیگه شامل سل، بیماری‌های خود ایمنی، رادیوتراپی و گاهی هم علت ناشناخته است. از نظر بالینی بیماران ممکنه با تنگی نفس پیشرونده، سرفه، گاهی خونریزی از ریه، درد قفسه سینه یا علائم انسداد رگها و راههای هوایی مراجعه کنند. درمان معمولاً چالش برانگیزه و در اکثر موارد تمرکز اصلی روی کنترل علائم، کاهش انسداد مثلا با استنت گذاری و درمان علت زمینه‌ای در صورت شناسایی است. اما در بیمار ما به احتمال زیاد تاکیکاردی بطنی سبب بروز علائم بالینی شده است و به جهت امکان بروز واکنش‌های ایدیوسنکراتیک فیبروز ریه در زمینه اختلالات ریوی بهتر است با کمک ابلیشن به جای درمان طبی با آمیودارون به کنترل آریتمی در این بیمار اقدام نمود. به منظور ارزیابی دقیق تر ساختار قلب MRI انجام می شود و همان گونه که شما هم در تصاویر و گزارش آن می بینید فیبروز در قسمت تحتانی بطن راست دیده می شود، جایی که با مورفولوژی ویتی نیز تا حدود زیادی همخوانی دارد. قبل از نمایش نوار قلب بیمار پس از ابلیشن مناسب است تا علل وقوع irregular scar related VT را با هم مرور کنیم. به طور کلاسیک وقتی صحبت از scar related VT معمولاً پس از MI یا کاردیوپاتی می کنیم، انتظار یک VT مونومورفیک و منظم داریم، چون ری‌انتری در مسیر فیبروز نسبتاً ثابت و به همین دلیل قابل پیش بینی رخ می دهد. اما در عمل در برخی بیماران ایرگولاریتی در ریتم ویتی دیده می شود. این نامنظمی
چند مکانیسم مهم دارد. مکانیسم اول Multiple Reentry Circuits است. در این حالت در زمینه اسکار وسیع مانند آنچه که در بیمار ما وجود دارد مسیرهای متفاوتی برای ری-انتری هستند و ممکن است مدار آریتمی بین 2 یا چند حلقه ری-انتری جابجا شوند. در نتیجه ریتم نامنظم ظاهر می شود. مکانیسم دوم تغییرات فانکشنال در مسیر ری-انتری است. یعنی حتی اگر حلقه اصلی ثابت باشد، به دلیل تغییر در کاندکشن ولوسیتی یا همان سرعت هدایت یا تغییرات ریفرکتوری پریود بافت‌های اطراف، سیکل آریتمی کم و زیاد می شود و همین امر سبب تغییرات RR اینتروال می گردد. مکانیسم شناخته شده سوم وجود حالت ونکواخ یا اینترمیتانت بلاک در مسیر ری-انتری است. این حالت بیشتر در فیبروزهای ناهمگون و پچی دیده می شود. مکانیسم بعدی بیشتر در ویتی های آهسته است. به دلیل کند بودن ویتی گاهی اوقات اکتیویشن بطن‌ها به صورت کامل و یا ناقص از مسیر ایوی نود، هیس و باندل های هدایتی و سیستم هیس پورکینج صورت میگیرد که در نوار قلب تحت عنوان کپچر یا فیوژن بیت میشناسیم. کپچر بیت وقتی است که تمام بطن از مسیر نرمال هدایتی قلب تحریک می شود و آریتمی بطنی همچنان ادامه دارد، و یا فیوژن بیت وقتی که شکل کمپلکس نوار قلب حاصل تحریک بطن از مسیر تاکیکاردی بطنی و مسیر هدایتی معمول قلب است. این ضربان‌های متفاوت باعث نامنظمی ریتم قلب می شود. در نهایت هم گاهی نامنظمی ویتی به دلیل تبدیل ویتی استیبل به پلیمورفیک ویتی است. در شرایط ایسکمی یا تحریک پذیری زیاد بافت، ویتی مونومورفیک ممکن است لحظه‌ای به پلیمورفیک تبدیل شود و بالعکس. در این فاز گذار نامنظمی ریتم واضح می شود. بیمار ما به ایپیلب منتقل می شود و با تشخیص اسکار-ریلیتد ویتی تحت بررسی و ابلیشن آریتمی قرار می گیرد. البته برای کنترل آریتمی ابلیشن تنها در بطن راست نبوده، بلکه قسمت اینفرو اپیکال بطن چپ نیز ابلیت می شود و آریتمی بیمار کنترل می گردد. پس از ابلیشن موفق آریتمی شما نوار قلب بیمار را بدون داروی آنتی آریتمیک ملاحظه می کنید. در این نوار بزرگی دهلیزهای چپ و راست مشهود است و امواج تی منفی در لیدهای پرکوردیال و لیدهای تحتانی می تواند بیانگر کاردیومیوپاتی و به خصوص آروی استرین در زمینه پرفشاری بستر شریان ریوی باشد، هرچند اکوکاردیوگرافی بیمار پس از کنترل آریتمی بهبود قابل توجه فشار شریان ریوی را نشان داد و از نظر بالینی بیمار بدون علامت بود. قبل از به پایان رسیدن این ویدئو یک بار دیگر علل نامنظمی در ویتی های اسکار ریلیتد را مرور بفرمایید. این نوار قلب نشان داد که حتی در ریتم های کاملا نامنظم هم باید
به تاکیکاردی بطنی توجه کرد و آن را از لیست تشخیص‌های افتراقی نباید حذف نمود. امیدوارم این نوار قلب مهم توجه شما را جلب نموده باشد. مشتاقانه منتظر دریافت نظرات و تجربیات بالینی شما در قسمت کامنت ها هستم. تا دیداری دوباره، شاد و سلامت باشید.